سلام بچه‌ها، چطورین؟ امیدوارم که حالتون عالی باشه. امروز اومدیم که با ادامه دوره شبکه برای هکرها در خدمتتون باشیم و امیدوارم که حالتون خوب باشه. من علیم و در این ویدیو همیشه در خدمت شما هستم و آره خب بچه‌ها، این جلسه قراره درباره فایروال ها و سخت افزارهای امنیتی حرف بزنیم، مثل فایروال، IDS، IPS و آره امیدوارم که جلسه خوبی رو با هم داشته باشیم و زیاد حرفی نزنم و آره دیگه هرچی زودتر بریم سراغ ویدیو. خب بچه ها، اولین مبحثی که میخوایم بگیم درباره فایرواله. این که اصلا فایروال چیه. حالا اینجا من متن رو نوشتم، حالا میتونید بخونید، ولی خب در کل بچه ها ما خب مثلا بخوایم به اینترنت وصل شیم، مسلما با اینترنت تعامل داریم. از اینترنت برای ما دیتا ارسال میشه، پکت ارسال میشه، یا ما برای اینترنت پکت میفرستیم و این تعامله بعد یه جور سکیور بشه، بعد امنیت داشته باشه دیگه. و ممکنه این پکت هایی که مثلا از اینترنت برای ما میاد توش کدای مخرب باشه یا هر چیز مخربی دیگه ای باشه و یک دستگاهی بعد جلو اینو بگیره. فایروال همون دستگاهیه که میاد جلوی پکت های مخرب و از بیرون شبکه وقتی داره میاد داخل شبکه ما میگیره. و این یه توضیح کلی بود درباره‌اش. حالا فایروال بخوام مثلا حالت کتابی بهتون بگم، یک سیستم، نه اینجوری نگم بهتره، یک سخت افزار یا نرم افزاریه که خب از ما در برابر دسترسی های غیر مجاز محافظت میکنه و نمیذاره که کلا از بیرون شبکه مثلا کسی بتونه به کامپیوتر ما دسترسی پیدا کنه که ما اجازه نداده باشیم و بدون اجازه ما باشه. اوکی، در کل یه همچین حالتیه، یک سخت افزار امنیتیه و البته فقط سخت افزار نیست و به صورت نرم افزار هم وجود داره. اگه مثلا روی ویندوزتون فایروال دارین و همه دارن روی ویندوزشون و اون به صورت نرم افزاریه، حالا برای شرکت‌های بزرگ و شبکه‌های بزرگ اصولا یه دونه سخت افزاری هم هستش. و این از فایروال. حالا بریم شکلش رو بهتون نشون بدم توی شبکه. خب همونطور که می‌بینید اینجا دیفالت گیتوی مایه و قبل و اینجا هم که شبکه است. خب اینجا از شبکه که میاد میرسه به این روتر و از این روتر وقتی پکت میخواد ارسال شه توسط فایروال چک میشه که آیا اون پکت صلاحیت اینو داره که وارد شبکه ما بشه یا نه. حالا این صلاحیت چطوری شکل میگیره؟ یه سری قوانین ما برای فایروال کانفیگ میکنیم و طبق اون فایروال تصمیم میگیره اون پکت رو بفرسته یا نفرسته. مثلا من برای فایروالم میگم که حالا درباره پورت احتمالاً نمیدونم، هنوز نگفتم، حالا فقط ترجیحاً بهتون میگم، لازم نیست بدونید. من به فایروالم میگم هر پکتی که روی پورت مثلا 80 اومد ببندش و مثلا یه پکت از اینجا ارسال میشه رو پورت 80 برای من و عملا فایروال طبق دستور، طبق رولی که من نوشتم براش کانفیگ کردم نمیذاره اون پکت بیاد داخل شبکه من و آره. خب این از فایروال. و این که بگم ما دو نوع فایروال داریم بچه‌ها، فایروال های سخت افزاری و اصولا نرم افزاری. ولی خب از اون جلوتر بخوایم بریم باز دو نوع دیگه فایروال داریم که میشه فایروال های نتورک بیس و فایروال های هاست بیس. فایروال هاست بیس میشه اونایی که روی سیستمای ما نصبن. مثلا هر سیستم ما یه دونه فایروال برای خودش داره و این میشه هاست بیس، یعنی مختص هاست ماه، مختص سیستم ماه. فایروال نتورک بیس مختص شبکه داخلی یا شبکه لن ماه و این از فایروال و اصولا جلوی شبکه‌مون فایروال رو میذارن که اگه پکتی مشکل داشت برای ارسال داخل شبکه ما جلوشو بگیره. مثلا این فایروال مثلا من بیام اینجا بذارم، خب البته یکم بد شد، خراب شد تصویر، خب من بیام اینجا بذارم عملا فایده ای نداره چون اینجا میاد تو سویچ هم میاد، خب این دوتا رو آلوده میکنه و عملا فقط شاید این جلو اینو بگیره و فایده ای نداره. این میشه تقریبا همون هاست بیسمون و فایروال رو باید جای درستی بذاریم در شبکه که بتونه قشنگ جلوی پکت ها رو بگیره. خب حالا یه توضیح دربارش بدم این که چطوری دیگه تقریبا چطوری جلوشو میگیره. قبلا فایروال ها اینجوری بودن که خب اگه از مثلا بیرون پکتی میخواست ارسال شه و شرایط
شرایطشو نداشت خب جلوشو میگرفت و نمیذاش و از داخل چک نمیکرد که آیا شرایطشو داره بره بیرون یا نه و میرفت بیرون و هم خب وقتی میره بیرون به یه دونه سرور حالا ارتباط برقرار میکنه با یه دونه سرور و یه سشن تشکیل داده میشه. خب این سشنه خب یه آیدی داره دیگه، اگه توسط همون آیدی یه پکت برگرده یعنی اینکه از اون سشنه، یعنی ارتباط ما شکل گرفته، یه چیزی ما ارسال کردیم و اصولا وقتی یه چیزی ارسال میکنیم یه چیزی رو هم دریافت میکنیم. خب این فایروال میفهمه که این چیزی که داریم ارسال میکنیم برای همون سشنیه که خودمون ایجاد کردیم و خب اجازه عبور میده و این یک مشکلی داشت که ممکنه مثلا سشن ما رو یه دونه هکر بتونه بهش دسترسی پیدا کنه و به جای اون داده‌ای که بعد ارسال شه داده خودش رو بفرسته و در این صورت فایروال دیگه چک نمی‌کرد و به راحتی میتونست فایروال بایپاس کنه. و آره بایپاس یعنی همون دور زدن فایروال که بتونه پکتی که میخواد رو بفرسته و این خب یه مشکلی داشت، همین بود مشکلش. و حالا جدیدن فایروالا اینطوریان که خب از داخل هم بخواد بره بیرون چک میکنن که شرایط لازم رو داشته باشه. مثلا من کلا دارم میگم که چه پکتی از بیرون بخواد بیاد داخل و چه پکتی از داخل بخواد بره بیرون، اگه روی پورت 80 باشه کلا نذار ارتباط شکل بگیره. چه از داخل بخوام به پورت 80 اتصال پیدا کنم، چه از بیرون یکی بخواد به با پورت 80 مثلا به سرورهای من اتصال پیدا کنه نمیذاره و جلوشو میگیره. خب این از فایروال و توضیحات کلی دربارش. و خب ما انواع فایروال داریم، یعنی انواع فایروال که داریم حالا این چند تا مهم میشه که فایروال اولمون پکت فیلترینگه که خب ساده ترین نوع فایرواله، پکت هایی که میاد و خب فیلتر میکنه بر اساس هیدر و ایناش و آره. و خب بعد میریم سراغ stateful inspection firewall که این یک قابلیت دیگه‌ای که داره، میتونه اون سشن رو هم یعنی سشنی که تشکیل داده میشه رو هم تشخیص میده و میتونه چک کنه و خب از سادهش مسلما خیلی بهتره. بعد میریم سراغ پروکسی فایروالایی که بین ما و سرور قرار میگیرن، عملا مثل پروکسی. حالا نمیدونم با پروکسی آشنایی دارید یا نه. پروکسی یه واسطیه بین ما و سرور. ما برای مثلا پروکسی داده ارسال میکنیم، پروکسی میاد برای سرور داده ارسال میکنه اون داده ما رو و سرور فکر میکنه اون پروکسی داده رو ارسال کرده، نمیدونه ماییم و وقتی میخواد جواب بده به پروکسی جواب میده و پروکسی جواب رو باز میفرسته برای ما و عملا یه واسطیه برای ما. و خب فایروال هم پروکسی فایروال همین کار رو دقیقاً میکنه و اون داده ها رو چک میکنه وقتی میخوایم بفرستیم. بعد میریم سراغ next generation firewall که خب یعنی یکی از قوی ترین فایروال هاست که عملا همه چیز رو چک میکنه، همه چیز رو فیلتر میکنه و خیلی قویه. و بعد وب اپلیکیشن فایروال که وفه احتمالاً شاید شنیده باشینش که برای سایت ها استفاده میشه و برای وب اپلیکیشن ها استفاده میشه که تضمین کنه امنیت سایت ها رو. و این از این. قسمت بعدی میریم سراغ IDS. ولی خب ما میخوایم یه دونه حالا کار عملی هم تقریبا داشته باشیم با فایروال و اینکه یه دونه پکت رو فیلتر کنیم. من قبلش درباره پورت بهتون یه توضیح ریزی بدم. بچه‌ها درباره پروتکل‌ها که آشنایی دارید، یه سری قوانینن، یه سری چیزایی هستن که طبق اون ما میتونیم باش بقیه مثلا ارتباط برقرار کنیم و اینجوریه که خب مثلا من قانون کشور ما اینه که ما باید به زبان فارسی حرف بزنیم. اگه هر کسی به یه زبانی حرف بزنه خب نمیتونیم با هم ارتباط برقرار کنیم. پروتکل هم دقیقاً همینن و پروتکل‌های زیادی وجود داره و هر کدوم مثلا از این پروتکل‌ها روی یه پورتی کار میکنن و مثلا پروتکل HTTPS که مال وبسایته، شما میتونید مثلا به وبسایت ها دسترسی پیدا کنید، روی پورت 443 کار میکنه. اوکی، پورت حالا چیه؟ یه حالت تونلیه. مثلا فرض کنید شما از مشهد به تهران میخواین برین، خب اصولا یه راهی باید وجود داشته باشه بریم، به اون راه میگن عملا پورت راه ما رو نشون میده که چطوری از کدوم راه بریم به مقصد برسیم. مثلا یکی میخواد به پروتکل مثلا با پروتکل 443 ارتباط برقرار کنه، خب بعد راهشو بدونه دیگه، یعنی بعد پورتشو بدونه و عملا 400 من گفتم 443 فکر کنم نمیدونم، یکی میخواد با پروتکل HTTP ارتباط برقرار کنه، باید راهشو بلد باشه، راهش
یا همون پورتش چیه 443. اوکی، این یک توضیح مختصر درباره پورت، بعداً مفصل دربارش حرف میزنیم همراه با آی پی و اینجور چیزا. خب یه دونه کار عملی بریم سناریوشو بچینیم. من یه دونه میخوام پکت یا نه بذارین بریم جلو متوجه میشین. اوکی، من درست کنم لابراتوارمو و اوکی. خب بچه الان ما روی کالیمونیم که یکی از بهترین سیستم عامل برای مبحث تست نفوذه و میخوام من یه دونه سیستم دیگه رو اندازی کردم، ویندوز 7، و میخوام ببینم چه پورتایی روش بازه. خب برای این کار میتونیم از nmap استفاده کنیم که نشون میده به ما چه پورتایی روی سیستم یا تارگت مورد نظرمون بازه و بریم یه تستی بزنیم. اول با روت وارد شم. خب از سایت نوش استفاده میکنیم و خب آدرس nmap عملا دستور nmap رو میزنیم و آدرس IP کامپیوتر مقابل رو میدیم یا تارگتمون رو میدیم. بچه این بخش رو بهتون نگفتم، اینکه چطوری IP خودمون رو داخل سیستم ببینیم. توی خب مثلا ویندوز ما میتونیم بریم CMD رو باز کنیم، کامند پرایممون رو کامند پراند یا میتونیم با دستور ویندوز R استفاده کنیم یا اینکه اینجا بیایم CMD رو سرچ کنیم و استفاده کنیم. خب اینجا IP کانفیگ بزنیم من یکم فقط بزرگترش کنم شما ببینین. خب بچه‌ها فونت یکم بزرگتر کردیم. اینجا ما دستور IP کانفیگ رو میزنیم و اینجا برای ما خب IP سیستممون رو نشون میده و خب اینجا میایم روی قسمت ایترنت لوکال و اینجا IP ورژن 4 مون 192.168.164.3. خب این از IP ما و خب بریم حالا اینجا ازش استفاده کنیم که IP رو میزنم 192.168.164.3 بود فکر کنم اگه اشتباه نکنم و میزنم و خب سایت این نوع کامند nmap. اگه میخواین nmap هم یاد بگیرین حتما به نظرم به این دوره برش نگاه کنین. خب همونطور که میبینید این پورت ها روی کامپیوتر من، کامپیوتر ویندوز 7 هم بازه و اوکی اینا رو نشون میده که بازه. حالا من میخوام یه دونه پورت دیگرم باز کنم. خب من میخوام مثلا پورت 443 رو هم روی کامپیوترم باز کنم، استفاده کنم ازش. خب و عملا الان پورت 443 من همونطور که میبینید من هیچ فایروالی مثلا ندارم اصولا و بذارین کالی بیاد. ای بابا. خب الان این پورت ها روش بازه و پورت 443 من بسته است روی مثلا سیستم ویندوزم و میخوام منو بازش کنم یا مثلا 8080 باز کنیم و اینا. حالا من میخوام که از این پورتم استفاده کنم. یه لحظه من بیام بیرون اینجا داخل این از nmap استفاده کنیم. خب خب من پورت 8080 رو باز کردم بچه‌ها و الان دوباره عملا بریم یک دوباره سرچ بزنیم با nmap و تست کنیم که ببینیم پورت 8080 مون رو تشخیص میده بازه یا نه. خب من اینجا یکم این فونتش هم بزرگتر کنم چون خیلی کوچیکه اسم میکنم نمیبینین. خیلی خوب یکم بزرگتر، بازم بزرگتر. اوکی بازم الان اوکیه، یکم دیگه اوکی. خب همونطور که میبینید الان پورت 8080 من بازه و خودم اومدم با انکتم اومدم روی حالت لیستینگ گذاشتمش تا بتونم پکت دریافت کنم روی پورت 8080م همونطور که میبینید و الان عملا بازه و nmap هم تشخیص داد که بازه. نگاه کنید نوشته اوپن پورت 8080 هم اوپنه و حالا من میخوام الان فیلترش کنم که نتونه تشخیص بده. چطوری استفاده میکنم؟ این بذاریم باز باشه. اینجا میام از فایروال خود ویندوز استفاده میکنم. خب این فایروال رو اگه سرچ بزنید میاد. این یه حالت محیطی داره، حالا ما کاری نداریم. اینجا چند تا قسمت اینجا داره. من اینو میتونم بزرگتر کنم، فکر نکنم. خب نه، حالا اینجا زوم میکنم و خب اینجا این دوتا قسمت اول ما کار داریم، این دوتایی که
نشون میدم. اینجا نوشته inbound رول یعنی ورودی هایی که از بیرون دارن میان و outbound رول ورودی هایی هستن که به بیرون میرن. یعنی مثلا اولیه میشه پکت هایی که از بیرون داره به داخل میاد و دومیه میشه پکت هایی که از داخل به بیرون داره میره. خب من nmap هم داره پکت میفرسته یا حالا آره دیگه پکت میفرسته برای ویندوز 7 هم و میفهمه که کدوم پورتا بازه. اوکی، و میخوام وقتی فرستاد نفهمه بازه یا اینکه این پورتو فیلتر کنم و براش باز نباشه. اوکی، چه کاری انجام میدم؟ من این قسمت رو انتخاب میکنم که بیرونی به داخل وجود یعنی بیرون به داخل رو فیلتر کنه و اینجا روی گزینه نیو رول میزنم. خب من میخوام چه کاری انجام میدم؟ میخوام یه پورتی رو فیلتر کنم. میخوام پورت 8080 رو فیلتر کنم که nmap هم تشخیص نده این پورت بازه. خب روی نکست میزنم. بعد اینجا خب نوعش رو مشخص میکنم TCP یا UDP که ما روی TCP و میگه پورت رو مشخص کنیم. خب ما پورتمون 8080 اگه لوکال پورت رو بزنین همه پورتا رو حساب میکنه، ولی ما نمیخوایم، فقط میخوایم که پورت 8080 فیلتر کنیم. خب اینجا نوشته که میخواین همه بتونن وصل شن یا نه. من بلاک میکنم یا اینجا میتونید فقط بگید تعداد اشخاصی که من میگم بتونن وصل شن، که حالا ما بحثمون این نیست. اینم اگه بذارین همه میتونن به پورت 8080 شما وصل بشن، ولی ما میخوایم بلاک کنیم که کسی نتونه وصل بشه و عملا فیلتر بشه پورتمون و کسی تشخیص نده که پورتمون حتی بازه. و اینجا میزنیم میگه روی کدوم از این نوع اینترنت ها میخواین چیز کنید، حالا اسمش رو یادم را فیلتر کنید، که ما روی همش تیکشو میزنیم میخوایم رو همه اینا فیلتر بشه. یه دونه نام میگه برای رولتون یا اون قانونی که برای فایروالتون نوشتید بنویسید. ما مثلا میذاریم تست، البته فکر کنم نوشتم تست 3 میزنم مثلا. این دیسکریپشن براش بنویسید که حالا ما نمیخوایم و روی فینیش میزنیم. خب همونطور که میبینید اینیبل و علامت بلاک هم اومده و حالا بریم یه تست دیگه انجام بدیم. همونطور که میبینید من هنوز دارم روی پورت 8080 گوش میدم و الان اگه من از nmap استفاده کنم پورت 8080 من نمیتونه تشخیص بده که بازه. چرا؟ چون فایروال بلاکش کرده. خب اینجا صبر کنیم که nmap کارشو بکنه. خب همونطور که میبینید اینجا پورت 8080 رو به من نشون نمیده. حالا من برای اینکه مطمئن شم یه دونه داش پی هم استفاده میکنم، میگم میخوام پورت 8080 رو برای من چک کنی که بازه یا نه و همونطور که میبینید نوشته که پورت 8080 فیلتر و نمیتونه استفاده کنه، نمیتونه بهش وصل بشه و اینا. اوکی، این یک از سایه‌ترین نوع کارایی یک فایروال بود و برای اینکه بتونید از فایروال استفاده کنید حالا دوره‌های تخصصی تری وجود داره. این فایروال ویندوز و خب سایه‌ترین نوع فایروال میتونم بگم هست، ولی خب کارتون رو میتونه قشنگ راه بندازه. و اینم از این. حالا بریم سراغ بقیه مباحث تا اونا رو هم بهتون بگم. خب بچه حالا میریم سراغ IDS یا Intrusion Detection System، سیستم تشخیص نفوذ. خب ما گفتم سخت افزارهای امنیتی زیادی داریم و واقعا باید امنیت مثلا خب یک شبکه رو بالا ببریم. IDS چیکار میکنه؟ IDS یه دونه سخت افزاره عملا که یک دیتابیسی داره. اون توی دیتابیس ما یه سری از علائم و یه سری از رفتارهای غیر عادی، حالا علائم که سیگنچر میشه و علائم غیر عادی انومالی دیتکشن ها رو توی اون دیتابیس ذخیره میکنیم. یه سری رفتارهایی میگیم توی دیتابیس ذخیره میکنیم و به IDS میگیم اگه این رفتارها رو دیدی بدون که اون پکت که داره ارسال میشه غیر عادیه و عملا ممکنه هکر پشتمون باشه و تشخیص بده. اوکی، عملا سیستم تشخیص نفوذه و اون یعنی عملا ما اینجا یه دونه اینجا که پکت داره میره، یعنی فکر کنید از فایروال، فکر کن فایروال مثلا هکر فایروال رو دور زد و این از فایروال رد میشه و زمانی که میخواد بره به این میره به این و یه دونه از اون کپی از اون پکت به IDS هم ارسال میشه. اوکی، و وقتی یه دونه کپی از این به IDS ارسال میشه، یه دونه از اون پکت که برای این ارسال میشه، یه کپی هم برای این ارسال میشه و وقتی ارسال میشه این چک میکنه طبق دیتابیسی که داره، طبق علائمی که ما براش گذاشتیم، طبق رفتارهایی که ما براش نوشتیم که اگه این نوع رفتارها رو دیدی تشخیص بده که یه اتفاقاتی داره توی شبکه میفته. و خب این میاد پکت رو چک میکنه طبق این دیتابیسی که داره و اگه
دید رفتار غیر عادی پکت داره نشون میده. خب سیستم عملا تشخیص نفوذ دیگه تشخیص میده که این پکت غیر عادیه و به ادمین شبکه اطلاع میده. اوکی، و عملا همین کارو IDS میکنه و هیچ کار دیگه ای نمیکنه. یعنی اینجوری نیست که جلوشو بگیره، فایروال جلوشو میگیره، ولی IDS اینجوری نیست، فقط تشخیص میده. و برای همون ما کار عقلانی نیست که بخوایم اینو بزنیم وسط شبکه، چون قرار نیست جلوگیری کنه از اون پکت ها و عملا قراره که تشخیص بده. برای همون یه دونه کپی از اون پکتی که داره وارد شبکه میشه به اینم میفرستیم و عملا اگه من اینو وسط شبکه بذارم شبکه‌م یه ذره کنتر میشه. اینم در کل بگم هرچی امنیت رو ببریم بالاتر دسترسی به شبکه‌تون سخت‌تر میشه، شبکه کنتر میشه و اینا دیگه. اینا هم هست دیگه، یعنی اینجوری نیست مثلا 10 تا فایروال پشت سر هم بذارین 100% کارایی شبکه‌تون میاد پایین. و اوکی این IDS و خب عملا تشخیص میده طبق دیتابیسی که داره. اوکی این از IDS داشته باشیم. حالا یه نوع دیگه هم که IDS وصل میکنن، به جای که مثلا اینجا حالا من گذاشتم میان به سویچ وصل میکنن و سویچ هر پکتی که میخواد برای بقیه بفرسته یه دونه کپی برای این میفرسته و عملا اینو به لینک میرور سویچ وصل میکنن و سویچ یه دونه لینک میرور داره که هر اطلاعاتی که رد و بدل میشه یه دونه کپی از اون اطلاعات برای این لینک میرور میفرسته و وقتی برای این میفرسته این تست میکنه که ببینه آیا پکت رفتار غیر عادی داره یا نه و اگه داشت به ادمین شبکه اطلاع میده. ولی خب ممکنه که ادمین شبکه از 24 ساعته که یعنی حواسش به شبکه نیست، ممکنه حواسش نباشه و خب ما با هر چه سریعتر جلوی اون پکت رو بگیریم. برای همون IPS اینجا میاد. IPS Intrusion Prevention System سیستم جلوگیری از نفوذه و عملا همون کار IDS رو میکنه، با این تفاوت که از پکت جلوگیری میکنه از اینکه رد بشه ازش و به شبکه برسه و عملا وسط شبکه میذارن. یعنی مثلا IDS همونطور که ببینید یک گوشه ای از شبکه بود که کند نکنه فرایندو، ولی IPS چون میخواد جلوگیری اصولا بکنه باید وسط شبکه باشه که اگه پکتی اومد رفتار غیر عادی داشت نذاره عبور کنه و IPS همون IDS تقریبا، با این تفاوت که جلوگیری میکنه از اون نفوذ و IDS و IPS کنار هم کار میکنن. اوکی و مثلا IDS اینجا میاد تشخیص میده که این پکت چی میگن مضر و کلا مضر، حالا کلمه درستی نیست، این رفتار غیر عادی داره. این به جای که به مدیر شبکه اطلاع بده میاد به IPS اطلاع میده و IPS جلوی اون پکت رو میگیره و IPS و IDS عملا کنار هم کار میکنن و IPS داخل خودشون یه IDS هم عملا دارن و یه دیتابیسی دارن که خب طبق اون دیتابیس میان چک میکنن چه رفتارهای غیر عادی داره یه پکت نشون میده. مثلا یه دونه سرور مثلا شما هر 10 ثانیه یه دونه پکت دریافت میکنید، بعد یهویی هر چند ثانیه میشه 100 تا پکت دریافت میکنید. این رفتارش غیر عادی میشه دیگه، یهویی از یه پکت به 100 تا میرسین و این عملا IDS مثلا تشخیص میده که این یک رفتار غیر عادیه و به IPS مثلا اطلاع میده و IPS جلوی اون پکت رو کلا میگیره و میبنده دیگه. اوکی و IPS و IDS کنار هم کار میکنن، هر کدومشون به IDS به تنهایی فایده واقعا نداره و IPS هم باید یه دونه تشخیص بده اون پکت ها که مشکل دارن یا نه، که عملا حالا IPS جدید دارن و یه دونه IDS داخل خودشون دارن. خب چند تا از IDS های مهمی که میتونم یعنی معروفاش و خوباشو میتونم بهتون معرفی کنم اینان که میتونید درباره هر کدومش سرچ بزنید و اطلاع جمع کنید. خب من یه دونه سرچ درباره مثلا فایروال بزنم که شکل کلیش هم ببینید، یعنی عملا فایروال رو نشون دادم بهتون توی اسلاید که همچین حالتیه و خب حالا به صورت واقعیش هم ببینیم. خب همونطور که میبینید چند تا از فایروال ها اینجان و عملا شاید بکنید اینا همون سویچ و روترن و واقعا هم همین جوریه، عملا شبیه همونن ولی خب فایروالن و آره دیگه این دستگاه فایرواله که مارکای معروفی هم مثل اونایی که نوشتم داره
حالا میتونید سرچ کنید که مثلا معروف ترین فایروال ها چی ان برای اینکه استفاده کنید به صورت نرم افزاری یا حتی سخت افزاری. سخت افزاری اصولا پیشنهاد میشه که برای شبکه هایی که بزرگه استفاده شه، چون هم قیمتش بالاتره، همین که خب یک نرم افزاریش هم کارتون رو راه میندازه وقتی شما شبکه کوچیکی دارین یا اصلا کلا یه دونه کامپیوتر دارین. و آره خب مثلا IDS بزنیم، همونطور که میبینید IDS هم میتونید ببینید و IPS هم عملا مثل همینه دیگه. اوکی. و خب امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه بچه‌ها. این جلسه درباره فایروال، IDS و IPS حرف زدیم و یه دونه مبحث دیگه میمونه درباره UTM. خب من این همه درباره این چیزای امنیتی صحبت کردم، فایروال، IPS و IDS. یه دستگاهی وجود داره به نام UTM و این دستگاه، حالا بذاریم بنویسمش UTM رو، اینجا کوچولوه، یکم بزرگتر بنویسم، همینجا بنویسمش. خب این دستگاه مایک UTM این چه کاری رو انجام میده، چه نوع سخت افزاریه؟ این عملاً کل این فایروال ها، یعنی میشه تشکیل شده از فایروال، IDS، IPS و تمام سخت افزارهای امنیتی ما. اوکی، یعنی همه این سخت افزارها رو کنار هم قرار دارن، یه دستگاهی رو درست کردن به نام UTM که واقعا امنیت، یعنی شما به جایی که برین یه دونه فایروال بخرید، یه دونه IDS IPS بخرید، یه دونه UTM میگیرین که همه این کانال در کنار هم انجام میده براتون و خب به همون نسبت هزینه‌اش بیشتره، هزینه دستگاهش بیشتره، ولی خب میتونه براتون اوکی باشه. و گفتم دیگه UTM عملا همون فایروال، تو خودش فایروال داره، IDS داره، IPS داره و کلی کارهای دیگه میتونه انجام بده و واقعا یکی از قدرتمندترین سخت افزارهای امنیتیه که الان جدیدن عملا بیشتر فایروال ها میشن UTM، چون همه مثلا تو خودشون فایروال ها IDS دارن، IPS دارن جدیدن و عملا دارن به سمت همین UTM پیش میرن و الان عملا فایروال های جدید همون UTM حساب میشن که تو خودشون بغیر از پکت فیلترینگ و اینجور چیزا خیلی چیزای دیگه هم دارن و امنیت شبکه شما رو بالا میبرن. حالا درباره UTM اگه خواستید میتونید سرچ بزنید که اطلاعات بیشتری رو داشته باشید. و آره و امیدوارم که خوشتون اومده باشه تا اینجای ویدیو و براتون اطلاعات مفید بوده باشه و آره دیگه. و بچه‌ها من حالا الان واقعا هنوز اول ویدیوهاییم و نمیتونم زیاد مثال عملی بزنم، حتما بعداً اگه شرایطش پیش بیاد مثالهای بهتری و عملی براتون میزنم که جذاب باشه ویدیو. و آره دیگه و بچه‌ها تا ویدیوی بعدی شما رو به خدا بزرگ میسپارم و به امید دیدار.